مگه از بازی FC هم میشه درآمد داشت؟ بله میشه، براحتی هم میشه. توی این ویدیو میخوام بهتون سر تا سر درآمدزایی از بازی FC رو آموزش بدم و بهتون بگم که به طور میانگین میتونید چقدر از این بازی درآمد داشته باشه و این نکته هم بگم که این ویدیو هم مناسب کسانی است که بازی خوبی دارن و اینترنت قوی دارن، هم مناسب کسایی که بازیشون معمولی و حالا اینترنت ضعیفی دارن. به درد هر دو گروه میخوره. پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید، چون یه نکته مهم آخر ویدیو میگم که بتونید درآمدتون رو و از سکه‌ای که به دست میارین رو افزایش بدین و 2 تا سایت معتبر خارجی و چند تا کانال تلگرامی داخلی هم براتون به جهت فروش کویناتون معرفی میکنم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. خب دوستان، برای اینکه بتونید وارد بخش آلتیمیت تیم بشین، شما اول نیازه که یک اکانت EA بسازین و اکانتتون که ساختین میتونه وارد بخش آلتیمیت تیم بشین، چون بخش درآمدزایی بازی FC کلا از توی بخش آلتیمیت تیم جریان داره. و یه توضیح کلی هم بخوام در مورد حالا نحوه این به دست آوردن سکه و فروختنشون بهتون بدم، اینه که داخل بازی یه سکه وجود داره، یعنی ارز بازی یه سکه هستش که شما توی این بازی سکه رو با کارهای مختلفی که انجام میدین به دست میارین و برای مثلا خرید بازیکن‌های مختلف میتونین ازش استفاده بکنین و تیمتون رو قوی‌تر بکنین. حالا میتونین این سکه‌ای که به دست میارین رو به افراد مختلف بفروشین، به سایت‌های مختلف، به کانال‌های تلگرام بفروشین و به ازای اون سکه‌ای که شما دارین انتقال میدین به اون به قول معروف کسی که داره از شما میخره. اون طرف میاد به شما پول میده، حالا به صورت حالا تتر یا دلاری اگر از سایت‌های خارجی تهیه بکنه، یا اینکه مثلا از کانال تلگرامی به تومن مثلا به شما پول پرداخت میکنن که حکم یه نوع ارز دیجیتال داره. این سکه داخل بازی خیلی معتبر شده چون خیلی پلیرهای بازی FC زیاد هستن و بخش آلتیمیت تیم بخش بسیار محبوبی و بزرگ شده حسابی. این سکه داخل بازی ارزش پیدا کرده و افراد مختلف این سکه ها رو خریداری میکنن از شما و حالا خودشون میفروشن به کسان دیگه یا استفاده دیگه ازشون میکنن. خب الان وارد بخش آلتیمیت تیم شدیم. اول من برای کسانی که اینترنت خوبی دارن و عرضم به حضورتون که بازی خوبی هم دارن، حالا بازیشون معمولی یا بازی خوب رو به بالایی دارن، توضیح میدم که چجوری میتونن سکه به دست بیارن توی بازی آلتیمیت تیم و بتونن ازش کسب درآمد بکنن. خب از این سرتیترایی که اینجا میبینین ما با قسمت پلی کار داریم. از قسمت پلی میتونیم که سکه به دست بیاریم با بازی کردن. از این قسمت‌های بالا بخوام یکی که بهتون توضیح بدم، اول از ریوارز، بخش ریوارز شروع می‌کنیم. بخش ریوارز بچه‌ها به صورت هفتگی انجام میشه، یعنی شروع میشه از پنجشنبه شروع میشه و به صورت یک هفته جریان داره. شما توی بخش ریوارز میتونین که با حریفای واقعی به صورت آنلاین بازی بکنید که اینجا میطلبه که شما پینگتون خوب باشه نسبتاً که بتونین به حریفای قوی که بهتون میخورن رو شکست بدین. حالا حریفای معمولی هم توی بخش ریوارز هستش، ولی خب همه جور پلیر توش هست دیگه. هر چقدر که شما به دایوای پایینتری بتونین دست پیدا بکنید. الان مثلا من زیاد بازی نکردم، خیلی وقت هم بازی نکردم، الان رنک 8 هستش، دایو 8 هستم و هرچی بتونیم بیام به دایوهای پایینتر مثل 7 6 5 حریفا هم سخت‌تر میشن، هم جوایز بهتر میشه. خب اینجا شرایط چجوریه؟ شما تو بخش ریوارز باید که وین به دست بیارین و هر چقدر که شما وین به دست بیارین، بذارید من چارتشو براتون بیارم. پله پله این نقطه‌هایی که میبینین رو شما میان جلو و به اون پرچما که میرسین اصطلاحاً بهش میگن چک پوینت و اگه از اون پرچم عبور بکنین وقتی ببازین دیگه عقب‌تر بر نمی‌گردید. شما با هر برد یه پله میاین بالا به صورت به جلو میان و هر بازی که ببازین یه پله صعود میکنین به عقب. اما اگه از این پرچم عبور بکنین دیگه ببازین میاد رو پرچم عقب‌تر نمیاد. چک پوینت هستش و مثلا الان اینجا این رنک یکی که من هستم توی دایو 8 جوایزش رو بخوام بهتون نشون بدم، مثلا میگه که یه پک گلد و یه پک مثلا آلتیمیت که نه، 2 تا پک بعد 600 تا امتیاز برای چمپ بخش چمپ که اونم بهتون توضیح میدم. مثلا با 150 تا ایکس پی که هر رنکی باشین توی هر رنکی که هر دایو بازیتون رو تمام کنید توی بخش ریوارز میتونید که 3 تا جایزه رو مثلا شما انتخاب بکنید که اینجا مثلا میتونید ببینید تصمیم بگیرید که کدومش به درد شما بخوره. مثلا اینجا 2 تا پک آن تریدبل، کلا پک‌های بازی به 2 قسمت تقسیم میشن، پک‌های ترید و پک‌های آن ترید. پک‌های ترید چی هستن؟ پک‌هایی هستن که شما
آیتمایی که تو اون پک هستن مثل بازیکنان و آیتمایی که توی پک هستن رو میتونین بفروشین و قابل فروختن هستن. و پکایی که آن ترید هستن پکایی هستن که شما نمیتونین بفروشین و باید توی کلابتون اون بازیکنان رو نگه کنین و برای قوی‌تر شدن تیمتون ازش استفاده بکنین. این از بخش ریوارز که به صورت هفتگی پنجشنبه تا پنجشنبه هر چقدر شما سعی کنین وین بیشتری بیارین جوایز بهتری کسب میکنین و هر چقدر سعی کنین این بخش رو جدی بگیرین و سعی کنین به بخشای پایین دایوهای پایینتر برسین. دایو 7 6 5 هر چقدر بیاین بالاتر جوایز بهتر میشه. مثلا من بخوام جوایز دایو 1 رو مثلا تستی نشونتون بدم، هم ببینیم که چه جوایزی داره. رنک 1 مثلا، در آخر هم که رنک الیت که دیگه از همه بالاتر، جوایز الیت رو بخوایم ببینیم میگه که یه کارت پلیر پیک بهتون میده که دو تا بازیکن مثبت 84 داره و آن ترید هم هست که میتونه مثلا از بین چند بازیکنی که معرفی میکنه یکیشو انتخاب بکنه. و عرضم به حضورتون که دیگه میبینید که دیگه پک های خوب و خفنی داره. خب دوستان این از بخش ریوارز بود و شرایطشو بهتون گفتم که چجوری بازیکن رو سکه به دست بیارین. سعی کنین به دایوهای پایینتر حتما برسین و تایم‌های بازی هم که به صورت 6 دقیقه است با پلیرهای واقعی بازیکن رو سر کله بزنین. خب بخش بعدی که شما میتونید ازش سکه به دست بیارید بخش چمپیونز هست یا همون ویکند لیگ هفتگی که هر هفته عرضم به حضورتون جمعه شروع میشه و خود چمپیونز شامل 2 بخش هستش دوستان. یه بخش هست که بخش اولیش هست که شما باید پلی آف چمپیون رو بازی بکنه. پلی آف چیه؟ شما 10 تا بازی دارین توی بخش پلی آف چمپیونز که باید حداقل 4 تا از این بازی‌ها رو ببرین، 4 تا برد به بالا بیارین که کوالیفای بشین. یعنی مثلا شما بتونین که مجوز ورود به چمپیونز اصلی رو به دست بیارین که بتونین وارد چمپ بشین. برای اینکه شما بخواید پلی آف چمپیونز هم بازی کنه نیاز دارین که شما امتیازش رو داشته باشین که امتیازش رو نیاز دارین که از بخش ریوارز اینجا بهتون نشون بدم. ریوارز که بازی بکنین به صورت خودکار جوایزی که بهتون میده عرضم به حضورتون اینجا ببینید 600 تا مثلا چمپیونز کوالیفیکیشن پوینت 600 تا مثلا چمپیونز پوینت بهتون میده مثلا این جایزه‌ای که الان اینجا هست. به صورت هفتگی که شما ریوارز رو بازی بکنید خودکار این امتیاز جمع میشه براتون و وقتی برسه به میزان 1250 تا شما مجوز اینو داره که تازه وارد پلی آف چمپیونز بشین. وارد پلی آف چمپیونز هم که بشین، بذارید من وارد چمپیونز بشم. وارد پلی آف چمپیونز که میشین اینجا 10 تا مسابقه دارین داخل بخش پلی آف که اینا به صورت آنلاین با پلیرهای واقعی هستش و شما حداقل باید 4 تا وین رو اینجا به دست بیارین. به ازای هر وینی که به دست میارین، هر بردی که میارین 4 امتیاز بهتون تعلق میگیره و به ازای هر باختی که میارین یک امتیاز به دست میارین. خب که اینجا خودش هم میبینید که رنک بندی داره، مثلا وی آی وی آی وی همینجور از بالا از 7 میاین به پایین 7 6 5 4 رنگ‌های مختلف که اینجا هم هر چی بیاین بتونین بیان امتیاز بیشتری جذب بکنین بیان به سمت رنک 1 جوایز بهتری میگیرین که الان مثلا من پیشنهاد میگم که شما حداقل 4 تا برد رو بیارین. شما وقتی که نگاه بکنید جوایز مختلف رو بهتون نشون میده. مثلا اینجا رنک وی رو اگه به دست بیارین توی همه این رنگ‌ها که بازی میکنین اگه 4 تا بالا باشه شما مجوز حضور به چمپ اصلی رو به دست میارین. در کنارش هم حالا پک‌های مختلفی رو میتونین به دست بیارین که اینجا داریم مشاهده میکنین. خب حالا فرض کنید که شما پلی آف رو بازی کردین و کوالیفای شدین برای چمپ اصلی. چمپ اصلی هم مثلا اینجا اگه نگاه کنید زده که عرضم به حضورتون مثلا پلی آف تا 3 روز دیگه 3 روز 12 ساعت دیگه در جریانه و وقت دارین که اون 10 تا بازیتون رو انجام بدین. وقتی که این 10 تا بازی رو انجام دادین حالا کوالیفای شدین به چمپ اصلی، اینجا چمپ اصلی گفته که 4 روز 12 ساعت دیگه تموم میشه چمپ اصلی که از جمعه شروع میشه. جمعه به جمعه چمپ اصلی شروع میشه و شما اگه کوالیفای شده باشین از جمعه میتونین بازیتون رو شروع بکنین و وارد پلی آف بشین و اونجا با پلیرهای مختلف باید بازی بکنین و هر چقدر که برد بیشتری بیارین جوایز بیشتری هم به دست میارین که توی این جوایز حالا هم کارتای ترید هست، هم کارتای آن ترید هست و هم سکه هست. سکه ها رو میتونین نگه کنین
بازیکن‌های تریدتون رو میتونین بفروشین که تبدیل کنین به سکه. بازیکن‌های آن تریدی هم که به دست میارین رو میتونین برای قوی‌تر شدن تیمتون نگه بکنین و تیمتون رو قوی‌تر بکنین و سکه‌ای هم که در آخر به دست میارین رو میتونین بفروشین که در ادامه بهتون میگم چجوری باید بفروشینشون. خب آخرین بخشی که دیگه میتونین باش از طریق آنلاین پلی کردن ارزم بزرگتون سکه به دست بیارین بخش درفت هستش دوستان، که بخش خیلی جالبیه و به دو صورت میتونین بخش درفت رو بازی کنین. یه بخش سینگل پلیر درفته که همون آفلاینه، یعنی شما باید با سی پی یو هم ارزم بزرگتون با هوش مصنوعی بازی بکنین و یه بخش هم هست به نام آنلاین درفت که باز با پلیرهای مختلف باید بازی کنین. حالا درفت چجوریه؟ درفت اینه که شما اولا برای ورود شدن به درفت باید یه مبلغ ورودی پرداخت بکنه و 15,000 کوین داخل بازی رو باید پرداخت بکنید تا مجوز وارد شدن به درفت رو داشته باشین، چه برای حالا آفلاینش چه بخش آنلاینش، یا که باید از این توکن های درفت رو به دست بیاره توی بازی که توسط حالا بازیایی که میکنه جوایزی که به دست میاره تو بعضی کارت ها این توکن های درفت هم وجود داره که مثلا الان من یه دونه توکن درفت دارم، ببینید که تعداد زده که یه دونه دارم و میتونم وارد درفت بشم. الان من اینجا نمیخوام وارد درفت بشم چون میخوام یه ویدیو جدا براش درست بکنم و یه درفت پلی بدم و ویدیوشو براتون بذارم که شما بتونید مشاهده کنید. اینجا فقط توضیح بدم که درفت چجوریه. شما فرض کنید که وارد درفت میشین و 11 تا بازیکن توی ترکیبتون هست دیگه. شما هر پوزیشن رو یکی یکی انتخاب میکنین، مثلا حمله، هافک، دفاع. روی هر پوزیشن که کلیک بکنین یه تعداد 5 تا پلیر به شما به صورت رندوم معرفی میکنه که هم میتونه بازیکن خوب توشون باشه هم بازیکن معمولی. بازیکن خیلی خوب هم توشون هست. از بین بازیکن‌ها مثلا برای مهاجم مثلا فرض کنید رونالدو رو داده، امباپه رو داده، مثلا نمیدونم مسی رو داده. شما مثلا میزنی امباپه رو انتخاب میکنید، یکی کارت‌های مختلف رو انتخاب میکنید تا به 11 تا بازیکنتون رو بچینید، بازیکن‌های ذخیره‌تون هم بچینید. حالا شما وارد بخش درفت میشید و شما باید 4 تا بازی انجام بدین که هر تعداد بردی که بیارن جوایز بهتون تعلق میگیره. اما اگه بتونید 4 تا برد رو به دست بیارین، هر چه برد بیشتر به دست بیارین جوایز خیلی بهتری بهتون تعلق میگیره. اما اگه بتونین 4 تا برد رو به دست بیارین خیلی دیگه جوایز بهتر و کوین بیشتری میتونین به دست بیارین. این بود از بخش آنلاین التیمیت تیم که کسایی که اینترنت بهتری دارن، بازی بهتری دارن، میتونن از این بخشا درآمدزایی بکنن، سکه به دست بیارن. و حالا بریم سراغ کسانی که حالا پلی اینترنت قوی ندارن و اینترنتشون معمولیه و حالا بازیشون هم معمولیه، رو به خوبه، حالا یا بازی معمولی دارن و میخوان که از التیمیت تیم کنن بازی اف سی درآمدزایی داشته باشن. اینجا باید اون شخصا وارد بخش اسکواد بتل بشن که بخش جذابی هم از جوایز نسبتا خوبی هم داره و کلا هم با هوش مصنوعی باید بازی کنین. اینجا دیگه خبری از بازی با پلیر واقعی نیست و هر هفته از یک شنبه شروع میشه و شما 40 تا بازی دارین. ارزم حضورتون بخش 32 تا بازی دارین. پارسال 40 تا بود که کمتر شده، 32 تا بازی دارین و 2 تا بازی هم که این بالا هست که الان یکیش الان نمایش داره نمیده، جلوتر اضافه میشه چون 13 ساعت دیگه هنوز تا پایان مثلا این هفته از اسکواد بتل باقی مونده. از این 32 تا بازی مثلا شما باید 20 تا به بالا حداقل برنده بشین، بازیاتون رو ببرید. و خوبی این بخش اینه که شما هر تیمی که بخواید باهاش بازی کنین، البته اینم بگم که تیم‌ها رنک‌های مختلف، ریت‌های مختلفی دارن، تیم‌های ضعیف هست، تیم‌های قوی هست و با کیمیستری‌های مختلف که هر تیمی انتخاب بکنه میتونید دیفیکالتی بازی رو خودتون انتخاب بکنید و مثلا از درجه آسون به سخت بذارین و هر چقدر که بیشتر سخت کنه درجه بازی رو امتیاز بیشتری به دست میاره توی این بخش. که مثلا اگه شما آنتیمیت بذارین، مثلا این تیم رو بخواید ببرید 2436 تا پوینت بهتون میده که الان داستان پوینت ها بهتون میگم چیه. پیشنهاد من اینه که اگه بازیتون خوبه و تیمی ضعیف، ریتش مثلا 70 80 بازی روی لژندری بازی بکنین و کلا روی هر درجه سختی که میذاره. مثلا اینجا ببینید لژندری گفته 1968 تا پوینت بهتون میده. اگه بتونین این بازی رو روی لژندری بالای 5 تا گل بزنین و گلی هم دریافت نکنین، راحت بهتون 2300 تا 400 تا پوینت میده که اینجوری باز میتونید زودتر پوینتی که لازم است رو جمع بکنید. کلا روی هر درجه که بازی بکنید سعی کنین مثبت 5 تا گل بزنید به کامپیوتر و گلی هم دریافت نکنید تا بتونید که از این امتیازی که اینجا میمونین پوینت بیشتری باز به دست بیارین. حالا خب جوایزش چیه بخش اسکواد بتل؟ اسکواد بتل بچه‌ها این پوینت هایی که شما به دست میارین و
32 تا بازی دارین دیگه، 2 تا بازی هم اشانتیونه، کلا 34 تا بازی داره توی اون یک هفته‌ای که تایم اسکواد بتل هست از یک شنبه تا یک شنبه و هر چقدر که بتونین پوینت بیشتری به دست بیاری اینا رنگ بندی داره. ببینید از رنگش از این پایین شروع میشه که از برنز 3 هست میاد 2 1 سیلور مثلا گلد، هر بخش 3 بخشه، مثلا گلد 3 بخشه، الیت 3 بخشه، تا بخش آخر که دیگه رنگ 1 که خیلی سخت اصلا دست نیافتنیه واقعا. حالا کاری با این بخش نداریم. بهترین امتیازی که شما بتونین پوینتی که بتونین جمع بکنید و جایزه خوب به دست بیارید امتیاز رنک الیت 1 هستش. کلا از الیت به بالا به دست بیاره خیلی خوبه. حالا جوازش هم با هم دیگه سریع مرور کنیم. اگه مثلا الان ببینید الیت 1 رو داره میگه که 42425 پوینت، یعنی شما اگه امتیازتون پوینتتون الان 42000 تا به پایین باشه توی الیت 2 قرار میگیرید. باید از این امتیازی که میبینید پوینتتون بیشتر باشه، بازی بیشتری ببرید، پوینت بیشتری جمع بکنید تا بتونید رنکتون رو بکنه الیت 1. الیت 1 که شده جوایزش چی هستش؟ الیتش 1 ارزم بزرگتون 2 تا پلیر پیک بهتون میده که هم بازیکن رندوم میده، انتخاب میکنید که میگه که یکی از 4 تا بازیکن بهتون معرفی میکنه که یکی از این 4 تا رنکش ریتش مثبت 94 و آنترید هم هستن. اینا رو الان نگاه کنید، جایزه بازیکن خوب داره میده، چون اواخر FC 24 هستیم جوایز خوب زیاد شده و قیمت ارزش سکه خیلی افت کرده. من این آموزش که دارم بهتون میدم باعث میشه که شما ذهنیتتون پیدا بکنید و آموزش ببینید که برای FC 25 با قدرت شروع کنید، چون اوایل فیفا مخصوصا 1 ماه 2 ماه اول قیمت کوین بالا هست، بتونید درآمد خوبی ازش کسب بکنید. خب جواز الیت 1 این بود دیگه. 2 تا پلیر پیک دارین، ارزم بزرگتون 2 تا ریل پلیر پک دارین که 12 تا بازیکن توشه و ترید هم هستن. 2 تا 12 تا یعنی 24 تا بازیکن که شما دارین و توشون معمولا امکان داره یه دونه حداقل بازیکن خوب توشون باشه، مثلا قیمتش 10000 تا به بالا باشه دیگه، بستگی به شانس داره. این پکایی که باز میکنین شانس توشون خیلی دخیله. و 22000 تا سکه و مثلا 700 تا XP. این XP چه XP به درد بخش سیزن بازی میخوره که هرچی XP به دست بیارین و بیاین بالا لولتون بالاتر بره، جوایز مختلفی تو مسیر به دست میارین که اونا کلا آنتریدن و شما فقط میتونین جوایز رو نگه دارین برای قوی تر کردن تیم. این جوایز الیت 1 بود. جوایز الیت 2 رو داریم، مثلا اینجا 16000 تا کوین و یه دونه ریل پلیر پک که همون 12 تا بازیکن بود و یه دونه پریمیر گولد پلیر پک داریم و 700 تا XP و یه دونه باز کارت پلیر پیک داریم که دیگه جوایزا رو یکی یکی خودتون میتونید چک بکنید. از این بخش حالا زیاد مکس نمیکنه و سعی بکنید که توی اسکواد بتل اگه بازی میکنید حداقل خودتون رو به الیت 1 برسونید، حداقل که دیگه چرس کنم حد اکثرش، چون بالاتر نمیتونید برید. سعی کنید به الیت 1 برسیم. بازی‌ها رو اکثرا روی لژندری و ورد کلاس بازی کنید. اینم بگم که روی لژندری که میذاری به طرز عجیب غریبی بازی تیم مقابلتون قوی میشه و یک گلای عجیب غریبی اصلا بهتون میزنه. یعنی هر چقدر سعی کنید که گل نخورین، گل رو احتمال زیاد میخوره، ولی سعی کنید مثبت 5 تا گل به حریفتون بزنید. اینم از بخش اسکواد بتل که برای کسانی که اینترنتشون حالا معمولی یا ضعیف‌تره میتونن به صورت آفلاین اینجا پلی بدن و از کوین جمع بکنن. پس الان بخشی که میتونستیم ازش کوین جمع بکنیم و یکی یکی بهتون گفتم. البته یه بخشی هم داریم به نام مومنت که این بخش هم باز به در کسایی که آفلاین میخوان پلی بدن و که جمع بکنن میخوره، که یه سری چالش‌های روزانه هست، یه سری چالش‌های هفتگی هست که شما انجام میدین. مثلا این بخش اولیه رو من بزنم، مثلا میگه که آقا شما باید بری 10 تا پاس زمینی مثلا تو بازی بدید. یه بخش کوتاهی از گیم پلی بازیه، مثلا میگه آقا سانت کن روی دروازه با سر گل بزن. این کار انجام میدی، یه چالش تیک میخوره مثلا. بعد به ازای هر چالشی که انجام میدین به شما یه سری استار میده، این چیزای بنفشنگی که میبینید، ستاره بنفشنگ. در آخر این ستاره ها رو میتونین جمع بکنید و برین از توی خود بازی ستاره ها رو تبدیل بکنین به کوین داخل بازی و بعد دوباره کوین رو بفروشین، که اینم باز به در کسایی میخوره که آفلاین پلی میدن. خب پس یه جمع بخوایم بکنیم اینه که شما از توی قسمت پلی توی آلتیمیت تیم از بخش مومنتس و اسکواد بتل میتونید به صورت آفلاین کوین به دست بیارید از طریق بازی کردن و از بخش ریواردز و چمپیونز و آنلاین درفت هم به صورت آنلاین میتونید با پلیرهای واقعی پلی بدین و جوایز بازی رو به دست بیارید که شامل کوین و کارت‌های ترید و آن ترید هستن. یه بخش دیگه هم که بخوام بهتون معرفی بکنم که میتونین از طریقش کوین به دست بیارین، بخش SPC ها هستش دوستان، که
SPC هم الان بهتون توضیح میدم چیه. SPC ها کلا یه سری چالش ها هستن، یه سری معما هستن که شما مثلا باید یه تیمی رو جمع بکنی با توجه به ابجکتیوهایی که خود بازی بهتون میگه. یه تیمی رو باید بچینید، تیمی که خود بازی میگه از طریق کارتایی که توی تیمتون دارین، توی کلابتون دارین. اون تیمو که میچینین در ازاش بهتون حالا جوایز میده. جوایزشون هم 90% کارت آنترید هستن توی SPC که برای قوی تر شدن تیمتون خوبه. و به جز یه سری چالشایی که حالا وجود داره، حالا یه سری چالش هفتگی داریم مثل کارتای چالشای مارکی مچاپ که اینا همیشه هستن و یه سری چالشای ترید دیگه هستن که حالا به مرور به بازی اضافه میشن. ولی معروف ترینشون این چالش مارکی مچاپ هست. سعی کنین هفتگی هر هفته که این چالش به روز میشه و وجود پیدا میکنه تو بازی حتما برین چالش رو ببندین. حالا مثلا من یه مثال بهتون بخوام نشون بدم، من وارد چالش مارکی مچاپ شدم. 4 تا چالش از ما میخواد که باید انجام بدیم. هر چالشی هم که انجام بدیم در ازاش بهمون کارت میده که توش بازیکن‌ها ترید هست و در مجموع 4 تا هم که انجام بدیم باز یه جایزه خوب بهمون میده که اونا کارتای ترید توشون هست که اینجا باز بستگی به شانس داره که بازیکن گرون قیمتی توی این کارتایی که میگیریم باشه یا نباشه. الان مثلا اینجا نگاه کنیم گفته تیم چلسی و منسیتی، استارت رو میذاریم. سمت راست تصویر میبینین مثلا یه سری ابجکتیو گفته که مثلا من باید طبق این دستورالعمل بازیکن‌ها رو بچینم توی ترکیب. مثلا اولیش گفته که حداقل یه دونه بازیکن از توی تیم چلسی باید تو ترکیب باشه. مثلا من میرم داخل کلابم و از بازیکنایی که دارم مثلا یه بازیکن چلسی رو میارم توی ترکیب. خب حالا ما اجازه قبض کنیم. یا مثلا میگه که یه دونه بازیکن از منچستر سیتی بذار، یا مثلا میگه که 3 تا بازیکن از یه دونه کلاب بذار، مثلا 3 تا از سیتی باشه، حالا هر مثلا باشگاهی، کاری نداره. این چالش‌ها رو که انجام میدین و این 4 تا چالش رو که تکمیل بکنین بهتون جوایز میده، پک میده بازی و پک‌ها رو میتونین بریم باز بکنین و در ازاش بازیکن بگیرین، بازیکن‌های ترید و بازیکناتون رو بعدا میتونین بفروشین و ارزم به حضورتون سکه به دست بیارین. خب حالا فرض کنید که سکه ها رو به دست آوردین و میخواین مثلا 200,000 تا 300,000 تا سکه جمع کردین، حالا میخواین سکه هاتون رو بفروشین. اینجا 2 حالت برای فروش سکه هاتون وجود داره دوستان که ارزم به حضورتون یه روش وب اپ باز داریم که ارزم به حضورتون اگه اکانت ای تون وب اپش باز شده باشه که ارزش اکانتتون هم خیلی بالاتر میبره، میتونین مثلا اکانتتون رو بدین دست این کانال‌های تلگرامی که وجود دارن، کسانی که این کارو انجام میدن اونا خودشون از طریق به روش امن‌تر و کم ریسک‌تر سکه های اکانت شما رو مثلا 300,000 تا رو جمع میکنن، کسر میکنن از حسابتون و در ازاش به شما پول پرداخت میکنن. این یه روشه که روش امنه و یه روش هم داریم به روش ریسکی بهش میگن، ریسکی معروفه. و اینجا چجوریه؟ اینجا شما باید مثلا بازی کنی که ارزم بزرگ 300,000 تا سکه برفرض دارین، اون طرفی که میخواد از شما بیاد کوینتون رو بخره میاد یه بازیکنی و مثلا یه بازیکنی که اصلا ارزشش 10,000 تا سکه است، 20,000 تا سکه است رو لیست میکنه توی ترانسفر مارکت و مشخصاتش رو به شما میده و شما باید برید از قسمت ترانسفر مارکت از اینجا اسم اون بازیکن و اون قیمتی که اون طرف مقابل بهتون میده مثلا وارد بکنین جزئیاتش رو، اون کارتی که اون بنده خدا لیست کرده رو پیدا کنین و کارتش رو بخرین. مثلا فرض کنید یه بازیکنی که قیمتش 20,000 تا هست و طرف میاد برای شما لیست میکنه 299,000 تا قیمتش رو، چون میخواد سکه های شما رو ازتون بگیره دیگه. شما میاد چیکار میکنین؟ میای اون بازیکن رو میخری و سکه های شما کم میشه، میره تو حساب اون طرفی که بازیکن رو لیست کرده و شما اون بازیکن رو به دست میارید. خب در ازای کوینی که دیگه انتقال دادین به طرف مقابل، اون به شما ارزم به حضورتون پول پرداخت میکنه که این روش ریسکی نام داره و این کار ریسک بند شدن اکانت درش هستش دوستان. البته اگه درش زیاده روی بکنه و مرتب فروش بزنین، هی مثلا بازیکن برای خرید و فروش بذارین و از این کارا بکنین، امکان بند شدنش هست. اما اگه خیلی مرتب مثلا نهایتا هفته یه بار 2 هفته یه بار سکه جمع کردین بخواید بفروشین و کم از طریق ریسکی بخواید سکهاتون رو رد بکنین، امکانی که بند بشین نیست. من خودم همیشه ریسکی اکثر مواقع، چون چند تا اکانت دارم، یکیش بیشتر وب اپش بازه، بقیه اکانت‌ها رو به صورت ریسکی
کویناشو میفروشن. و اینجا این نکته بهتون بدم که گفتم آخر ویدیو بهتون میگم که چجوری سکه بیشتری به دست بیارید. دقیقاً همین کارهایی که بهتون توضیح دادم، بخشای مختلفی که توضیح دادم چجوری سکه به دست بیارین، شما میتونید توی چند اکانت مختلف انجام بدید که پیشنهاد من به شما اینه که شما حداقل بین 3 تا 4 تا اکانت، حالا کلا اگه روی ایکس باکس اکانت مایکروسافت بسازین، اکانت خود ایکس باکس رو بسازین و با 4 تا یوزر مختلف برین همین کارا رو انجام بدین اگه وقتشو دارین و میخواید پول بیشتری به دست بیارین. و اگه روی پلی استیشن هم هستین اکانت پی اس ان بسازین، مثلا تا حداقل 2 تا 3 تا بسازین و با اکانت‌های مختلف بازی کنین و سکه بیشتری از این طریق به دست بیارین. که من خودم دارم همین کارو میکنم، با 4 تا اکانت دارم و عرضم به حضورتون که با هر 4 تاش بازی میکنم تا جایی که وقت بکنم و سکه های هر 4 تا اکانت رو که جمع میشه با هم دیگه مثلا حالا نوبتی سکه ها رو میفروشم و کوینش رو از این طرف پول به دست میارم. درآمدی هم که شما میتونید در بازی اف سی به دست بیارین، چون این درآمده و چون ارزش نسبت به ارزش کوین بازی شما پول به دست میارین. خب الان توی مهر ماه قراره که بازی اف سی 25 منتشر بشه. اوایلی که منتشر میشه قیمت سکه خیلی بالاست. مثلا پارسال اوایلی که اف سی 24 اومده بود هولوش 700 800 حتی بود و وقتی که وقتی که ارلی اکسس بازی در دسترس بود قیمت بازی 700 750 بود به ازای هر 100,000 سکه. و وقتی که بازی به صورت رسمی منتشر شد هولوش 600 تا 500 خورده بود و این قیمت بالا میمونه دوستان. اوایلی که فیفا میاد، بازی اف سی میاد، تا یه مدت قیمتا بالاست و حتی فرض بکنید بعد از 2 ماه 3 ماه قیمت مثلا کوین بیاد روی هر 100 کا مثلا 200,000 تومان، اینا بازم میصرفه برای کسانی که خونه هستن و مثلا معسلن یا کار پاره وقتی دارن یا اصلا وقت آزاد دارن میخوان با در کنار بازی کردنشون یه پولی هم به دست بیارن. و به طور میانگین با توجه به زمانی که میذارین روی بازی مهمه، تلاشی که میکنین برای بازی مهمه و شانسی هم که حتی توی بازی داره، توی باز کردن جایزه مختلف دارین هم دخیله. با توجه به همه اینا شما به طور میانگین از 5 میلیون تا چیزی حدود 20 میلیون به طور میانگین میتونین توی ماه از این بازی در بیارین. و عرضم به حضورتون مواردی هم بوده که دیگه خیلی طرف شانسش بالا بوده، مثلا توی یکی از جوایزی که به دست آورده کارتی که زده یه دونه کارت مثلا ترید امباپه بوده که طرف مثلا با یه دونه بازیکن نزدیک 20 میلیون پول زده به جیب، که این موارد هم احتمال داره براتون پیش بیاد و بستگی میگم به شانس داره. خب الان میخوام بهتون 2 تا سایت معتبر خارجی معرفی کنم که شما با فروختن کوینتون به این سایت ها میتونید تتر و دلار رو به دست بیارین و از این طریق بتونید کسب درآمد بکنین. یکیش سایت DSPodNet هستش و یکی دیگه هم سایت MyDGN هستش که این پایین هم براتون می‌نویسم، سایت ها رو توی دیسکریپشن هم براتون می‌نویسم که اسمشون که بتونین از این طریق کویناتون رو بفروشین. کانال‌های تلگرام هم که بخوام بهتون معرفی بکنم لینکشون رو داخل دیسکریپشن براتون میذارم و یا اسم کانالشون رو که دیگه میتونین بهشون به مراجعه بکنین جهت فروختن کویناتون. من خودم با این 2 تا کانالی که دارم میذارم کار کردم و مشکلی نداشتم، ولی خب تضمینی نمیدم که مثلا خدای نکرده اگه موقع مشکلی براتون پیش بیاد که دیگه از به قول معروف گردن من باشه. اما خب من با این 2 تا کانالی که میذارم کار کردم و هیچ مشکلی هم توی چند سال اخیر که کار آلتیمیت تیم انجام دادم به وجود نیامده. اما خب اگرم اعتماد ندارین به کانال‌های تلگرامی داخلی، این 2 تا سایتی که بهتون معرفی کردم سایت خارجی معتبر هستن که میتونین بازم روش تحقیق انجام بدین و کویناتون رو به این سایت ها بفروشین. در مورد اف سی پوینت ها هم بخوام بهتون بگم، چون خیلی هستن که بازی التیمیت تیم رو رفتن پیش خرید کردن، نسخه التیمیت تیم بازی رو خریدن و یک سری جوایز خود بازی بهتون میده وقتی که بازی پیش خرید میکنه که 4700 تا اف سی پوینت قراره که توی اف سی 25 به پلیران بدن، کسانی که بازی رو خریداری کردن، پیش خرید کردن. بهترین پیشنهادی که من برای شما دارم اینه که این 4700 تا پوینت رو نرین باش پک بخرین همون اول کار و اگه بازیتون خوبه سعی کنین برین باش درفت بزنین و اوایل فیفا که میاد درفت خیلی جواب و جوایز خوبی بهتون میده، میتونین تیمتون رو قوی کنین یا جوایز خوبی به دست بیارین. و اگه بخواید برین فقط با این اف سی پوینت هایی که داره حرومشون کنین و پک بگیرین و پک باز بکنین، احتمالی که بتونین پک خوبی به دست بیارین، بازیکن خوب به دست بیارین خیلی کمه، چون اوایلی که اف سی بازی جدید اف سی میاد پک لاکا و شانس کارتا خیلی پایینه و جوایز خوب توش وجود نداره. حداقل اگه نمیخواین باش درفت بزنین به نظرم صبر بکنین، بذارین اف سی پوینتاتون یه ماه 2 ماه بمونه و بعد هر که کارتای خوب به بازی اضافه شد برین اونجا و اف سی پوینتاتون رو مصرف کنین، ازش استفاده بکنین.
خب دیگه فکر میکنم که تمام چیزایی که نیاز بوده بهتون توضیح دادم و باز خود FC25 که بیاد، چون خودم میخوام آلتیمیت تیمو دنبال کنم، حتما براتون ویدیو مختلف رو میذارم، حالا هم از درآمدزاییش هم از کارهای مختلف دیگه. پس یادتون نره که حتما کانال رو ساب داشته باشین. این ویدیو رو هم اگه براتون مفید بود ممنون میشم که لایکش کنین و از من حمایت کرده باشین. یه ویدیو قراره براتون در مورد بخش درفت بسازم، چون یه دونه توکن درفت دارم همونجور که نشونتون دادم که بخش جالبیه برای تولید محتوا و کلا ویدیو ساختن. یه ویدیو ازش تهیه میکنم و در اصل وقت تو کانال میذارم به زودی. پس حتما کانال رو دنبال داشته باشید. اگه نظری دارین، مشکلی داشتین یا سوالی داشتین، باز توی بخش کامنت ازم بپرسین، حتما جواب میدم. همه کامنت رو میخونم. و اینکه همین دیگه، دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودین و این ویدیو رو تماشا کردین. تا یه ویدیو دیگه دوستان، فعلا پیس.